مامان، توی کلاس همه کتاب دارن به جز من. بابات امروز میخره. شما از هفته پیش دارین همینو میگین. امروز معلم بلندم کرد جلوی همه ازم پرسید. پسرم امروز کتابات میاد. خودم به بابات پول دادم. مطمئنی؟ مطمئنم. از سر خط بنویس دخترم. دارین درس میکنیم بچه سلام، خوش اومدی. علیک سلام. بابا اومد. عزیزم امروز خیلی گرمه، نه غذا خوردم نه آب. مامان کجاست؟ توی اتاقشونن، حالشون خوب نیست. آها. کتابای منو آوردی بابا؟ همونی که پولشو دادم. واقعا کتابامو نیاز دارم. اون چی؟ کتاباش کجاست؟ باز شوهرت اومد و اونو به حرف گرفتی مگه نه؟ حالا اینکه عروسم انتظاری ازش ندارم، اما تو هم لازم ندونستی حالی از مامانت بپرسی نه؟